supposed to watch one of the largest ethnic bread festival in Iran, Kerman. Let's go to show you. آجی یه داری با بچم بچم باشه زن بچه هست
دختر چتری ها عاشقش نه یه دیگه میاد بالا هست قهوه شیرین داریم با قهوه تر شیر پسته زعفرانی
روغنه تا بعدا برسیم. آره چرا؟ زیادی داغ شدم. درس کنه میکش خیلی هر وقت یادم چی آتش بگیری؟ گذاشتم بیا